درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به ساخت ویدیو هست، از فیلمبرداری گرفته تا نورپردازی و تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. خب من این قسمت رو آماده کردم. خب این متن رو فکر کنید قلاب ویدیو، اون هوک ویدیو میخوایم زیرنویس کنیم اون چند کلمه رو. حالا هر چه قدم که هست، حالا ما پیش‌فرضش رو در نظر گرفتم که مثلا 4 تا 5 تا جمله بیشتر نیست، ولی خب شاید بیشتر بود، شاید هم کمتر بود. شما میخواید یه متن ادیت شده خیلی خوب بذارید، میاد اولین دیالوگو مینویسید و اون شکلی که میخواید اونو درستش میکنید. خب متنتون هم باید از این حالت استفاده کنید، درگ کنید، قشنگ یه کاری رو بکشید، چون شما نمیدونید دیالوگا هر کدوم چقدر. اگه این کارو نکنید، یعنی فقط کلیک بزنید، این متن هی جابجا میشه بر حسب اندازه متن. یکی میبینید این ور نوشته میشه، یکی میبینید این طرف میاد، نصفش میره بیرون از تصویر. پس حواستون باشه که این یکی رو به اندازه بزنید. اینو اینجا حذف کنم، به اندازه اون تصویرتون. ببینید مثلا من اینو تا این حد در نظر گرفتم، یعنی از پایینم تا اینجا بسته بشه خیلی بهتره. بعد میام بر حسب دیالوگم، سر هر مثلا دیالوگم رو کات زدم. خب گفتم تا اینجاست، اینم تا اینجاست، اینم تا اینجا و اینم تا اینجاست. خب این هر کدوم یک دیالوگی داره. اولی رو که نوشتم درستش کردم، حالا میام دومی کاتش زدم، حالا میام فقط متن رو تغییر میدم. بعد میام دیالوگ بعد از اون، فقط متن اولی رو تغییر میدم. خب بعد میام دیالوگ بعدی، و مثلا اینم دیالوگ آخرشه، میگه به همین راحتی. پس میبینید خیلی سریع ادیت شد، همشون هم سر جاشونه، هر متن دیگه مونده سر جاش، دیگه هم جابجا نشدن و یه زیرنویس خیلی راحتی رو شما تونستید برای هوک تصویرتون تولید کنید. میبینید تو خیلی از کارا این مدلی میزنن، حالا اکثرا با ابزارهای دیگه. خب کل قابلیت ادیت متن کلا همین شکلیه، یعنی شما همین ابزار رو گفتم 3 تا روش داره. روش دومش باز عین همینه، منتها اون یه سری چیزای اضافه تر داره و یه سری چیزای کمتر داره که الان میام اونو بهتون نشون میدم. شما وقتی که بیاد، یعنی اصلا کلا پریمیر خودش استاندارد متنشو جدیدن گذاشته روی این قسمت اسنشیال گرافیک. اگر یادتون باشه روز اولی که چیدمان کردیم ما این تب آوردیم اضافه کردیم اینجا، چون به دردمون میخورد. اگر سیستمتون مشکل نداره، چون من الان در حال رکورد هستم، ممکنه اینا خیلی خوب پلی نشن، میام یه دونه از اون پایینیا میارم، خودش یه سری تمپلیت بهتون میده. خب اگر موستون رو ببرید روش، آرومی اولشو یه حرکت ریز بزنید، میتونید ببینید که چی جوریه اون، اصلا کارش به چه شکلی. اگرم خواستید بهتر ببینید، روی این علامت آی، همون علامت کلیک کنید، خودش اینجا یه دونه تایملاین هم براتون میذاره که میتونید واضح تر ببینید چه کاری انجام میده. اینا ابزارهای خود پیشفرض پریمیرن، یه سری تایتل های پیشفرضی هستن که تقریبا تو همه ورژن ها هستش. حالا یه سری چیزا هم اضافه میشه و این قسمت آنلاینه، میتونید خیلی چیزا تمپلیت ها دانلود کنید، ولی توی ایران کلا با لوکیشن ایران چیزی دستگیرتون نمیشه. خب اینجا اسمشو نوشته، میتونید اسمشو تغییر بدید، دیوریشنشو براتون زده، حجم فایلش توی، چون یه فایل ساخته شده
و فونتی هم که استفاده کرده اینش که شما میتونید اون فونت رو اگر نداشتید دانلودش کنید و از جایی بگیریدش. خب برمیگردیم صفحه اصلی تمپلیت ها. خود این متن فقط به درد انگلیسی ها میخوره، ولی اگر یه زمانی به کارتون اومد، حالا یا متن انگلیسی اضافه کردید یا خوشتون اومد از موشن هایی که اینا دارن خواستید استفاده کنید، میتونید اینا رو هم اضافه کنید به تصویرتون. منتها ادیت کردنشون یه مقدار شاید اذیتتون کنه، چون حالا با یک کلیک و درگ میکشه. خب شاید اذیتتون کرد اگر فارسی نوشتید، برای همه ممکنه اتفاق نیفته، ولی در کل دارم میگم اگر متن رو ادیت کردید و به جاش فارسی نوشتید و حروفتون فاصله دار بود و هر کاری کردید حروفا نمیچسبید و اینا، یه راه حل هم داره که اونم الان بهتون میگم. حالا ما یه تست کنیم ببینیم اینجا فارسی مینویسه. آره این ظاهرا مشکل سیستم مشکل فارسی نوشتن نداره، ولی اگر به هر دلیلی حروفا مثلا میم، مثلا شما خب مثل من به این شکل نوشته بود، مثلا اینجوری نوشته بود، شما باید بیاید از فارسی نویس استفاده کنید. این آدرس این سایت رو یادتون باشه amib.ir. خب وقتی وارد این سایت بشید متنتون رو اینجا تایپ میکنید، بعد دکمه پردازش رو میزنید، یه همچین متنی بهتون میده. خب شما زمانی که اینو کپی بگیرید ازش و بیاید این متن رو جایگزین کنید توی سیستم، اگر اون سیستم مشکل داشته باشه اون متن رو به صورت درست میاره. خب ولی چون سیستم من مشکلی نداره، متن الان ببینید عین همون رو برده. اون برای سیستمایی که یونیکد نیستن این اتفاق میفته. حالا اونا که افتر کار میکنن بعضی از این تمپلیت های آماده به مشکل میخورن تو فارسی نوشتن، ولی الان چون سیستم من مشکلی نداره اینو راحت نوشت. خب و این فایل رو نمیتونه واردش کنه چون خودش یونیکده، ولی اگر مشکل داشتید به این شکل حروف رو وارد میکنه و متن اینجا درست دیده میشه. ولی چون الان من سیستم من مشکلی نداره تو فارسی نوشتن، دیگه اون متن به دردش نمیخوره و درست نوشته نمیشه. این متن رو شما فکر کنید اضافه کردید، خب میاد تو قسمت ادیت روی هر کدوم از اینا کلیک کنید. البته اینو بهتون میگم این جابجایی کلیشه، اینا میتونید دیگه مشخصا اینا رو دیگه اینقدر آشنا شدید باهاشون که چه کاری انجام میدن. مثلا اسکیلش و اینا رو دیگه نیازی نیست براتون توضیح بدم، خودتون میدونید. میتونید دیوریشنش رو کم و زیاد کنید، کشیدنش و اینا. بعد این کلیدا هم که میبینید کلیدای این فیدشه که فکر کنم اینو بهتون نشون دادم که حالا اگر نمیدونید بدونید که اگر روی این نوار کنترل رو بگیرید و کلیک کنید شما میتونید فید بزنید. ابتدای کارم ما یه خودمون هم یه فیدی اضافه کردیم، میتونید اینجا اصلا کلید بزنیم. اگر دوتا کلیک بزنید یه ده هندل هم اضافه میکنه و به این شکل کرو مثلا کار انجام میده که خیلی آرومتر وارد میشه و خارج میشه. ولی خب فعلا این برای شروع کارتون در همین حد بدونید، بعدا روی اینا مانور خیلی بیشتری میدیم. اینا رو اگر بخواید دونه دونه ادیتشون رو دارم، مثلا خود این قسمت اومده این که نوشته ایمیج کپشن، همون متنه که تنظیمات متن، این یکی الاینشه که شما میخواید ببینید به کجای صفحتون میتونید متنتون رو بذارید، کجای صفحتون میتونید متنتون رو الاین کنید. این خیلی برای ما کاربردی نداره، زمانی برای ما کاربرد داره که بخوایم متنمون رو وسط بندازیم و خیالمون راحت باشه که متن میخوایم دقیقاً وسط بیفته. این بیشترین کاربرد اون زمان داره. ولی خب یه سری ابزارهای کمکی هم داره که شما میتونید ازش استفاده کنید که مثلا به گوشه بفرستید، پایین ترین قسمت بفرستید، بالاترین قسمت بفرستید و به صورت دلخواهتون هم میتونید اصلا متن رو جابجا کنید. من میارمش، حالا جای قبلیش تقریبا بمونه.
بعد روتیشنش هست که بر حسب جایی که اون آنکورش تعریف شده اونجا میتونید بچرخونیدش. اوپاسیتیش هم که دیگه نیازی به تعریف نداره. استایل متن هم میتونید الان میبینید خالیه، خب و شما میگه یک کریت استایل کنید، ولی استایل زمانی باید انجامش بدی که اول اینا رو تنظیم کرده باشی. به این کاری که اینجا انجام میدید میگن استایل. شما تو اون قسمت افکت کنترل هم میتونید استایل بسازید، ولی اینجا هم داریدش. هر وقت که متنتون رو آماده کردید، شکل و شمایلش رو درست کردید، بولد کردید، رنگ دادید، بک‌گراند دادید، اون کار کردید، حالا بیاید اینجا. حالا من یه متنی بزنم، یه رنگ به این بدم، میخوام تفاوتش رو ببینید. خب این کارا رو انجام دادم. به فرض استایل من آماده است، حالا میخوام کریت استایلش کنم، یه اسم ساده بهش میدم مثلا 12. خب اینجا میاد استایل منو سیو میکنه. توی هر متنی که بنویسم، خب به فرض این متن رو میخوام تغییر بدم، این استایل رو میتونم وارد اون متن کنم. میام تو قسمت اسنشیال، میبینید اینجا هم هستش. شما یعنی متنتون رو مینویسید، توی این اسنشیال قابل ادیته، توی افکت کنترل هم قابل ادیته. این همون روشایی بود که اولش در موردش صحبت کردم. حالا اینجا میتونم مثلا اینو بهش بدم 12، میاد با اون فونت و متن و هر چیزی که اینجا هست. حالا اگر انگلیسی بود که دقیقاً این اون با همون محلی که اونو تعریف کردم گذاشته. استایل رو اینجوری استفاده میکنن. شما یه دونه رو درست میکنی و اون فایل و اون استایل رو میتونید به تمام متناتون اعمال کنید، یا هر متنی رو خواستید با هر استایلی، مثلا یکی در میون هر کدوم یه شکلی بود. این کاربردش برای زیرنویساییه که یا اون کپشنایی که اضافه میکنن متناشون با اندازه‌های مختلف درست میکنن، مثلا یکی در میون، دوتا در میون، سایزشون و رنگشون فرق میکنه. 3-4 تا استایل درست میکنن، بعد اینا رو دونه دونه رو متنا اعمالش میکنن. این روش دومش به همین شکله. استایل رو میذارید و بقیه‌اش هم دیگه خودتون بلدید که گزینه‌هاشون خیلی فرقی نداره. شاید اسمن یه کمی مثلا شکلش تغییر کرده باشه یا اسمش شده اسنشیال گرافیک زدی، چیز خاصی نداره. فقط گزینه بعدی که تو اینجا فرق میکنه، روی هر کدوم کلیک کنید مشخصاتش اینجا میاد. یکیش هم شیپه. شیپ هم که دیگه متن نیست، شما برای این شیپه مثلا رنگ تعریف کرده. اینجا به جای اینکه مثلا سالیدش کنه گذاشتش روی گرادین، تهش هم آلفا کرده و حالا شما میتونید آبی رو عوض کنید. میگه من مثلا آبی دوست ندارم، قرمزش کن. اون قسمت آخرش هم این یکی آبی رو مثلا سبزش کن. مثلا قرمز و سبز هم جو رنگا رو قرقاتی میکنه دیگه. استروک هم خواستید میتونید خط دورش هم تنظیم کنید، یه رنگی بذارم که دیده بشه، ببینید فرقشو. ببینید دور کادرمونم رنگ اضافه میکنم. و شادو هم که میتونید بندازید، شادو رو روی شیپ میندازید. این حواستون باشه، این شیپ رو الان داریم تغییر میدیم. این شادو هم روی این مستطیله میفته. الان دیده نمیشه خاطر اینکه بک‌گراندمون سیاهه. من بیام یه دونه تصویر بذارم زیرش که شما بتونید بک‌گراند این شیپ رو هم ببینید که سایه‌اش چجوری میفته. الان دیگه مشخصه، میبینید بزرگترش هم که میکنم دیگه بهتر معلومه. ولی اون قسمتی که آلفا شده و اوپاسیتیش آورده پایین، قسمت رنگ سبز، میبینید به چه شکل سایه‌ش رو میندازه. اینجا دیگه سایه محو نمیشه، برای کل این کادر یه سایه در نظر گرفته. پس این حواستون باشه که اون قسمت هم سایه میخوره و سایه‌ش هم کامل میفته، چون دیگه اون قدم هوشمند نیست که بتونه این چیزا رو تشخیص بده و سایه رو هم فید کنه بره داخل تصویر. خب پس این شد کل چیزی که برای متن نیاز داشتید که بدونید که با ابزار تکست چطوری متن بزنید، چجوری زیرنویسش کنید و استایل برید و استایل‌ها رو سیو کنید که استفاده‌های بعدیتون هم داشته باشه. باز گزینه‌های دیگه هم داره تو این نحوه سیو کردنشون به چه شکلی است که اینا رو خودتون میتونید
با آزمون و خطا به دست بیارید. بهتره که همش هم نگم، چند تاشم خودتون سیو کنید چون اینجا یه سری ابزارا داره. اگر از اینا استفاده کنید مطمئنا سرعت کارتون رو خیلی بالاتر میبره که چجوری لایه بسازید و ادیت کنید و از این تمپلیت ها بسازید حتی، و تمپلیت های جدید دانلود کنید، چجوری اضافه کنید. اینا رو هم دیگه خودتون آزمون و خطا کنید، سرچ کنید، پیدا کنید که دیگه لقمه آماده به اصطلاح ندیم که هیچی تلاشی نکنید براش و چیزی هم یاد نگیرید. اگر اینا رو خودتون انجام بدید قطعا خیلی خوب و بهتر از هر کسی میتونید اینا رو یاد بگیرید. اگر از این آموزش راضی بودید حتما لایک کنید و برای دوستان تدوینگر، ادیتور یا هر کسی که به این آموزش ها ممکنه نیاز داشته باشه بفرستید. و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا به محض انتشار ویدیو جدید نوتیفش براتون بیاد. و هر سوالی هم که داشتید در قسمت کامنت ها حتما بپرسید. در اولین فرصت بهتون جواب کاملی خواهم داد.